إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. سوالات زیادی درباره عزاداری ها از ما می شود که این عزاداری ها چه هدفی رو دنبال می کنند. شکی نیست که عزاداری ها سبب پیشرفت اهداف شهدای کربلا است. در مجالس عزاداری و سوگواری عشق به امام حسین در دلها شعله‌ور میشه، بعد هم آشنا به اهداف میشوند. امام حسین قیام کرد برای اینکه حکومت ظلم امویان رو ساقط کنه. امام حسین قیام کرد برای اصلاح امت، قیام کرد برای اجرای عدالت، قیام کرد برای امر به معروف و نهی از منکر، قیام کرد برای سنت‌های فراموش شده اسلام دو مرتبه زنده شود. تمام این اهداف در کلام خود امام حسین هست. وقتی افراد میان عزاداری میکنن سوال میکنن مگر امام حسین چه کرده؟ به اهداف امام حسین آشنا میشن. وقتی به اهداف امام حسین آشنا شدن سبب پیشرفت اونها در مسائل علمی، اخلاقی، دینی میشه. یکی از شعارهای امام حسین هیهات من الذله است، یعنی محال تن به ذلت بده. هر ملتی این شعار زنده کند در زیر چتر ظالمان دنیا قرار نمیگیرد. معروف است، میگن گاندی گفته بود من برای شما ملت هندوستان چیزی جز آنچه حسین برای مسلمین آورد نیاوردم. اگر میخواهید از شر استعمار انگلستان نجات پیدا کنید در مکتب امام حسین آموزش هیهات من الذله ببینید. بنابراین جای تردید نیست این مجالس هرچه با شکوه‌تر باشد عظمت و بیداری اسلامی و سربلندی مسلمین بهتر محقق خواهد شد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه.